سلام، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. توی این ویدیو میخوایم به درخواست یکی از دوستان راجع به سینوزیت صحبت کنیم. این که چطوری به وجود میاد، چطور تشخیصش بدیم و چطور توی خونه با راهکارهای خونگی درمانش بکنیم. من قبلا یه دونه ویدیو ساختم که سینوس ها چرا وجود دارن، چطوری کار میکنن و چه فایده‌ای برای انسان دارن که یه جورای مقدمه این ویدیو هستش. اگر اون ویدیو رو ندیدید همین الان این ویدیو رو استاپ بزنید، اول اون رو ببینید و بعد این ویدیو رو دوباره ادامه بدید، چون خیلی به فهم این ویدیو بهتون کمک میکنه. سینوزیت یا سینوزایتیس به التهاب بافت سینوس ها میگن. وقتی که بافت سینوس ها ملتهب بشه و مجرای خروجی سینوس ها به خاطر التهاب بسته بشه، ترشحاتشون اونجا گیر میکنه و باعث میشه که فرد علامت دار بشه. این علائم چه علائمی هستن؟ اگر حفره سینوس پر بشه از ترشحات، سرریز میکنه و این سرریز شدن میتونه وارد بینی بشه و باعث آبریزش بشه، یا اینکه بره توی حلق و باعث سرفه بشه. خود پر شدن حفره باعث ایجاد فشار در صورت میشه و همینطور تندرنس و درد روی سینوس ها، روی نواحی گونه یا روی پیشونی. تغییر درک بو و مزه هم جز علائم سینوزیت هستش، چون نقش دارن در درک بو. همچنین میتونن باعث سردرد هم بشن. سینوزیت رو از لحاظ زمانبندی و دلایلی که به وجود میاد به چند گروه تقسیم میکنن. سینوزیتی که در 4 هفته به وجود بیاد و خوب بشه میگن سینوزیت حاد، که عاملش 98% مواقع ویروس ها هستن و در 2% باقی مونده باکتری ها و قارچ ها. اگر سینوزیت بیش از 12 هفته طول بکشه بهش میگن سینوزیت مزمن، که عوامل التهابی یا مشکلات آناتومیکی مثل پولیپ ها توی به وجود اومدنش نقش دارن. بین 4 هفته و 3 ماه رو میگن سینوزیت تحت حاد. و یه مدل دیگه سینوزیت داریم به نام سینوزیت تکرار شونده که به صورت چندین حمله در طی 1 سال تعریف میشه. چه عواملی باعث میشن که یک فرد نسبت به سینوزیت مستعدتر بشه؟ یک دسته از علائم مشکلات فیزیکی در حفره بینی هستش، مثل کسایی که انحراف تیغه بینی دارن، مثل خود من. عامل دیگه پولیپ ها هستن. پولیپ ها توده های خوشخیمی هستن که در حفره بینی به وجود میاد و میتونن باعث ایجاد التهاب کنن یا اینکه راه خروجی سینوس ها رو ببندن، که باز هم مثل خود من. دسته دوم عوامل تاریکیه، مثل دود سیگار، مثل گرد و غبار، مثل کسایی که شغلشون در ارتباط با مواد شیمیایی، یا کسایی که آلرژی دارن یا در کودکی سابقه آلرژی داشتن، باز هم مثل خود من. یه عامل دیگه عفونت‌های دهان و دندان هستن که میتونن انتشار پیدا کنن به سینوس ها. و عامل بعدی بیماری‌های مختلفی هستن، مثل اونایی که سیستم ایمنی رو ضعیف میکنن، مثل HIV یا کسایی که کورتیکواستروئید دریافت میکنن. مهمترین کمکی که علم پزشکی میتونه به افراد بکنه اینه که نحوه پیشگیری از یک مشکل رو بهشون آموزش بده. اما قبل اینکه بریم سراغ پیشگیری، یادتون نره که اگه کانال رو تا اینجا سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، یه لایک بزنید، چون باعث میشه هم من دلگرم بشم، هم الگوریتم یوتیوب ویدیو رو برای افراد دیگه هم بفرسته. و توی اینستاگرام هم فالو کنید که اونجا میتونیم روزانه با هم در ارتباط باشیم. راههای پیشگیری از سینوزیت چیه؟ واکسن هاتون رو به موقع بزنید، مثل واکسن آنفولانزا و الان مثل واکسن کرونا. بهداشت فردی و شستشوی دستاتون رو رعایت کنید، چون برخورد دست ها به صورت میتونه باعث انتقال ویروس ها و باکتری ها به حفره بینیتون بشه. از افرادی که سرماخورده هستن و علائم سرماخوردگی دارن دوری کنید. از عوامل تحریکی مثل دود سیگار، مثل گرد و غبار دوری کنید و مصرف سبزیجات و غذای سالم رو هم از قلم نندازید. بریم سراغ مهمترین قسمت این ویدیو، یعنی تشخیص و درمان. برای تشخیص سینوزیت مهمترین آیتم علائم سینوزیت هستند. اما در بعضی مواقع پزشک‌ها اگر علت سینوزیت معلوم نباشه یا سینوزیت خیلی طول کشیده بشه، میتونن از متدهای تصویربرداری مثل ایکس ری، سی تی اسکن و راههای دیگه هم استفاده بکنن. من میخوام توی این ویدیو چند تا راهکار بگم که خیلی راحت و توی خونه بتونید علائم سینوزیتتون رو برطرف کنید یا به مقدار خیلی زیادی اونو بهبود ببخشید. مهمترین آیتمی که توی کم کردن علائم سینوزیت موثره اینه که رطوبت کافی رو به بینی و حفره بینیتون برسونید. برای این کار چند تا راه داریم. یکی از اون راه‌ها اینه که از دستگاه‌های بخار استفاده کنیم که توی بازار وجود داره و میتونه رطوبت خیلی خوب رو در اتاق ایجاد کنه و رطوبت کافی رو به حفره بینی برسونه. چرا رطوبت نیاز داریم؟ به خاطر اینکه رطوبت کافی باعث میشه که ترشحات توی سینوس های ما خیلی غلیظ نشن، رقیق بمونن و این رقت باعث میشه که راحت‌تر بتونن تخلیه بشن و اون علائمی که گفتیم مثل فشار روی صورت رو ایجاد نکنه. یه راه خیلی آسان‌تر هم وجود داره و اون اینه که یک کتری رو بذارید روی گاز تا جوش بیاد، یا از کتری برقی استفاده کنید و آب رو جوش بیارید و بعد بخار اون رو استشمام کنید و وارد بینیتون کنید.
خیلی تاثیر مثبتی داره، هم خود رطوبتش روی سینوسات تاثیر مثبتی داره، هم اینکه گرماش باعث میشه که ترشحات به حرکت بیفتن و راحت‌تر تخلیه بشن. یه بار تستش کنید، فوق‌العاده است. خیلی مهمه که وقتی سینوزیت دارید حفره بینی و سینوساتون رو شستشو بدید. این کارم خیلی راحته. یک سرم شستشو بگیرید و یک سرنگ. با سرنگ میتونید آب رو به راحتی وارد حفره بینیتون کنید و بعد از همون حفره یا از حفره بغلی خارج کنید. این باعث میشه که هم رطوبت حفره بینیتون تامین بشه، هم اینکه بسیاری از این ترشحات چسبناک از حفره بینیتون خارج بشن. راستی یه راه خوب دیگه هم وجود داره که اون مصرف فلفل قرمزه که توی ویدیویی که راجع به غذاهایی که برای سرماخوردگی خوبن صحبت کردیم توضیح کامل دادم، میتونید اون ویدیو رو هم برید مشاهده کنید. لینکش رو توی دسکریپشن میذارم. علامت دیگه سینوزیت درد صورت و سردرده که برای این هم میتونید از مسکن‌ها مثل استامینوفن و انواع بروفن ها مثل ناپروکسن، مثل نووافن، مثل ملوکسیکام، سلکوکسی و غیره استفاده بکنید. برای تسکین درد صورت و اینکه ترشحاتتون رو به حرکت بندازید میتونید از کمپرس گرم هم استفاده کنید. برای این کار یک کولر روی شوفاژ بذارید یا با آب گرم شستشو بدید و اون رو روی صورتتون بذارید. به هیچ وجه از کمپرس سرد استفاده نکنید که علائمتون رو 100% بدتر میکنن. حالا که رفتین سراغ داروها، چند تا داروی دیگه هم معرفی میکنم که خیلی میتونه به سینوزیتتون کمک کنه و اغلبشون هم نیاز به نسخه ندارن و بدون نسخه توی داروخونه در دسترسن. یک دسته از این داروها داروهای ضد احتقان یا دیکانجستنت ها هستن. کار این داروها اینه که عروق درون حفره بینی رو تنگ میکنه و در نتیجه ترشحات و التهاب رو کاهش میده. دو مورد از این داروها نفازولین و فنیل افرین هستن که به صورت اسپری و قطره در داروخونه دسترسن و بدون نسخه میتونید اونها رو تهیه کنید. یه دسته دیگه از داروها که میتونن بهتون کمک کنن کورتون های موضعی هستن مثل فلوتیکازون و مومتازون. البته اصلا نترسید، این کورتون ها چون فقط توی حفره بینی تاثیر میذارن و جذب خون نمیشن عوارض سیستمیکی ندارن. این داروها مستقیما روی بافت‌های ملتهب اثر میذارن و مخصوصا برای کسایی که پولیپ دارن خیلی مفیدن. من خودم به خاطر اینکه پولیپ دارم سالهاست که هر شب دارم از اسپری فلوتیکازون استفاده میکنم. برای سینوزیت ویروسی این کارهایی که گفتیم و این داروهایی که گفتیم کاملا موثرن و فقط باید یه مقدار صبر و تحمل کرد تا سینوزیت ویروسی برطرف بشه. اما برای سینوزیت باکتریال علاوه بر کارهایی که گفتیم و داروهایی که گفتیم، آنتی بیوتیک هم باید تجویز بشه. اما یه نکته رو بهتون بگم، اگه سینوزیتتون ویروسی هستش اصلا از آنتی بیوتیک استفاده نکنید، چون آنتی بیوتیک تاثیر روی ویروس ها نداره و فقط عوارضش گریبانگیر بدنتون میشه. مواقعی هم ممکنه پیش بیاد که دیگه دارو اثر نداره، مثل مواقعی که سینوزیت خیلی مزمن شده و انحراف تیغه بینی وجود داره یا پولیپ وجود داره و اینها با دارو نمیشه کنترلشون کرد. در بعضی مواقع اینجور مواقع پزشک‌ها توصیه میکنن که فرد به سراغ جراحی بره تا مشکل سینوزیت برطرف بشه و عوارضش گریبانگیر فرد نشه، چون میتونه باعث تغییر شکل سینوس ها بشه و مشکلاتی رو برای انسان ایجاد کنه که برگشت پذیر نباشن. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگر خوشتون اومد یادتون نره که لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید و ممنونم از اینکه تا اینجا با من همراه بودید.